مینیمالیستا یه راه ساده برای صرفه‌جویی توی هزینه‌ها، کمتر خرج کردن، جلوگیری از شلوغ شدن خونه و بی‌نظمی خونه دارن که بهش میگن قانون CC. خب توی دنیای امروز میدونید دیگه همه جا پر از تبلیغات و ما هی وسوسه میشیم که مدام چیزای جدید بخریم. اما اگه بخوایم کمتر خرج کنیم یا توی هزینه هامون صرفه جویی کنیم یا خونه هامون خلوت‌تر و منظم‌تر باشه، باید چیکار کنیم؟ ما از قانون CC استفاده میکنیم و بهمون کمک میکنه که تصمیمای بهتر و آگاهانه تری بگیریم و کمتر خرجای اضافه داشته باشیم. توی این ویدیو میخوام این قانون رو بهتون توضیح بدم دقیق و بهتون بگم که چرا میتونه این برای زندگی ما مفید باشه. گاهی ما خرید نمی‌کنیم چون نیاز داریم، میخریم تا یه احساس موقت رو جبران کنیم، خستگی، استرس یا حتی یه روز معمولی که حوصله‌مون سر رفته خواهیم اون رو جبرانش کنیم. ولی واقعیت اینه چیزایی که از روی احساس ما میخریم آرامش نمیارن، فقط جای بیشتری رو اشغال میکنن. از هر لحاظ هر میل به خرید یه معامله پنهونه با زمان و انرژی که ما میتونیم به راحتی از دستش بدیم، چون میدونی که پول در واقع زمان و انرژی ماه. قانون CC میگه اگر یه چیزی ما میخوایم بخریم قیمتش بیشتر از $30، براش 30 ساعت باید صبر کنیم. بعد از 30 ساعت اگر دیدیم که بازم بهش نیاز داریم، ممکنه یادمون رفته باشه، بریم و اون چیزی که میخوایم رو بخریم. اگر قیمتش بیشتر از $100 بود، براش 30 روز صبر میکنیم، یه ماه. بعد از 30 روز اگه بازم اون توی ذهن ما بود، بازم بهش نیاز داشتیم، میریم و اون جنس رو میخریمش. این قانون هم توی خریدای آنلاین کاربرد داره، هم تو خریدای حضوری، فرقی نداره. یه جور توقف توی خریده که به ما این فرصت رو میده که متوجه بشیم آیا این خریده واقعا نیاز ماست یا نه یه خرید هیجانیه فقط. خب ما این قانون رو میتونیم معادل سازی کنیم اون عددی که بهتون گفتم دیگه. خب طبیعتا $30 معادل 30,000 تومان که نیست، یا $100 معادل 100,000 تومان که نیست. به هر حال میدونیم که اینو باید ایرانیزش بکنیم. حتما تا حالا شده که یه چیزی رو ببینید و فکر کنید که بهش نیاز دارید اون لحظه. این قانون به ما یاد میده که آروم باشیم و یه سوال مهم از خودمون بپرسیم: آیا این واقعا لازمه؟ به بقیه وسایلام میخوره؟ اصلا قبل از این که من اینو دیده باشم اصلا احساس نیازی درباره اون وجود داشت؟ باعث میشه که دیگه بعدن از خریدهامون پشیمون نشیم. این قانون خب مزایای خیلی زیادی داره که بهش میپردازیم، ولی در حالت کلی خب برای جیبمون خوبه، هم واسه خونمون خوبه و در نهایت اگه شک دارید بهش فقط کافیه که یه ماه امتحانش کنید. همین. من توی این ویدیو میخوام 5 تا از مزایای قانون CC رو بهتون بگم که اگه دوست داشتید ازش استفاده بکنید. ما که خیلی نتایج خوبی ازش گرفتیم و هنوزم که هنوز داریم استفاده میکنیم ازش. 1. باعث میشه کمتر وسایل بخریم. خب میدونید وقتی چیزای بیشتری میخریم در ازای اون خب خونمون هم شلوغ‌تر میشه، ممکنه بی‌نظم‌تر هم بشه. خب این شلوغی و بی‌نظمی روی ذهن ما تاثیر میذاره، قبلا دربارش صحبت کردیم. این قانون بهمون کمک میکنه که کمتر چیزای اضافه بخریم. کمترین کاری که میکنه اینه به نظرم. و حواسمون به خونمون باشه، خونمون زیباتر باشه، کاربردی‌تر باشه هر چیزی که داریم. 2. باعث میشه خونه مرتب‌تر و شیک‌تر باشه. حتی اگه عاشق دکوراسیون شلوغ هستید، ولی بازم زیبایی از انتخابای هدفمنده که ایجاد میشه به نظرم. این قانون باعث میشه که فقط چیزایی رو بخریم که ارزششو دارن. 3. جلوی خریدای احساسی رو میگیره این قانون. چند بار واقعا شده یه چیزی رو بخرید و بعد پشیمون بشید؟ فرقی نداره تو چه فاصله زمانی. این قانون به ما این فرصت رو میده که فکر کنیم و جلوی خریدای هیجانی، عجله‌ای و بیفایده رو بگیریم. 4. پول بیشتری میتونیم پس انداز کنیم با این قانون. وقتی کمتر چیزای غیر ضروری میخریم، طبیعتا پول بیشتری هم تو جیبمون میمونه. شاید اصلا بخوایم با اون پول سرمایه گذاری کنیم. ولی یه چیزی بهتون بگم، از مقدار پولی که فقط از قانون CC ذخیره میکنید هیجان زده میشید یه جایی. اینو بهتون قول میدم اگه تستش کنید متوجه میشید که چه اتفاقی میفته تو زندگیتون. 5. خود کنترلی رو تقویت میکنیم با قانون CC. این قانون به ما کمک میکنه که جلوی وسوسه هامون رو بگیریم و روی چیزای مهمتر تمرکز بکنیم. تصمیمایی میگیریم، در واقع تصمیماتمون یه جور سرمایه گذاری میشه برای بلند مدت، نه فقط اون لحظه، یه حس آنی. و یه چیز مهم، نسبت به الگوی خریدتون آگاهی پیدا میکنید.
ما اصلا حواسمون نیست که چی می‌خریم چی نمی‌خریم. یه سری عادت‌ها داریم، یه سری عادت‌های خرید داریم که بهشون توجه نمی‌کنیم و این باعث میشه که آگاه بشیم نسبت به اونا. یه چیز مهم بهتون بگم، این قانون به شدت قدرت تصمیم گیری رو توی ما قوی کرد، اراده و انگیزمون رو خیلی قوی کرد و تحلیلگری خیلی مفیدی بهمون داد. یعنی میخوام بگم خیلی بیشتر از ایناست مزایای قانون CC. ولی با توجه به اینکه همیشه استثناءاتی وجود داره، هیچی قطعی نیست، یه وقتایی نباید اصلا از این قانون استفاده کنیم، یا اینکه نباید خودمون رو در واقع مجبور کنیم که از این قانون استفاده کنیم. یه سری خریدا هستن که ما میدونیم، متوجهیم که اینا ضروری ان دیگه، مثل مواد غذایی، مواد شوینده است، وسایل بهداشتی و نظافتی و اینجور چیزا. یا ممکنه یه وقتی باشه که توی یه وضعیتی باشیم و یه فرصت استثنایی باشه، یه وضعیت چه میدونم غیر منتظری باشه. خب اینجا این قانون اصلا کار نمیکنه، یعنی همون لحظه شاید لازم باشه که ما تصمیم بگیریم و خریدمون رو انجام بدیم. بعضی وقتا ما فقط یه بار فرصت داریم مثلا یه کالایی رو بخریم، ممکنه تموم بشه یا قیمتش نمیدونم چند برابر بشه، هزاران داستان دیگه وجود داره. اینجور وقتاست که ما باید بدونیم فرق خرید هیجانی با یه سرمایه گذاری یا یه خرید آگاهانه چیه. میدونید که قبلا درباره این موضوع صحبت کردیم توی هر 3 فصل پادکست مینیمالشیم، توی مجلاتمون، توی مقالات وبسایت مینیمالشیم مخصوصا خیلی مقالات مفیدی اونجا هست، میتونید مطالعه بکنید توی پلیلیست پاکسازی مینیمالیستی. حتما اینا رو ببینید اگه ندیدید حتما، چون من میبینم بعضیا کامنت میذارن میگن که مثلا درباره افکار مینیمال صحبت کنید، درباره پاکسازی صحبت کنید. ما درباره همه اینا صحبت کردیم و در ادامه هم باز آپدیت های وجود خواهد داشت. ولی خب خیلی مطالب زیادی است که در گذشته ما منتشر کردیم، حتما اینا رو اگر گوش ندیدید ببینید و گوش بدید. واقعیت اینه که بیشتر خریدای ما واقعا ضروری نیستن و ما بدون اونا هم توی بیشتر مواقع میتونیم زندگی کنیم، به زندگیمون ادامه بدیم. و این موضوع رو واقعا با پوست و گوشت و استخون من و فرناز درکش کردیم، حسش کردیم توی زندگیمون. فقط کافیه کمی صبر کنیم، صبوری، رازی که میتونه ما رو به خیلی چیزا برسونه. نکته اینجاست که ما نمیگیم خرید نکن، اتفاقا وقتی صبر میکنی لذت خرید چند برابر میشه، چون مطمئنی داری برای چیزی خرج میکنی که واقعا میخوایش. این مکس 30 ساعته یا 30 روزه یه جور احترام به خواسته های واقعیته. این کمک میکنه ما بفهمیم پشت این میل به خرید واقعا چیه، چی پنهون شده. شاید چیزی که لازم داریم یه خرید جدید نباشه، اصلا یه تغییر توی نگاهمون باشه. قانون CC رو امتحان کنید و ببینید که چقدر میتونه توی زندگیتون تاثیر بذاره. اگه تجربه متفاوتی درباره خرید کردن، صرفه‌جویی توی خرید کردن، کنترل هزینه‌ها دارید، حتما بهمون بگید، توی کامنت‌ها بنویسید. میدونید که هم ما میخونیم، به کار ما میاد، هم بقیه میخونن و خیلی میتونه کمک کنه. و یادتون نره زندگی میتونه بهتر از این باشه، حتی وقتی انتظار بهترینا رو نداشته باشی.